امروز در بخش حال شما در رابطه با القای مصنوعی یا IVF صحبت داریم. شما میتونید سوالاتتون رو در این رابطه با ما شریک بسازین. دکتر نجم السما شفاجو مهمان ما هستند، ترنر متخصص نسایی ولادی. صبحتان بخیر، خوش آمدین. سلامت باشین، زنده باشین، صبح شما هم بخیر. طریق القای مصنوعی یا IVF چی هست و چگونه انجام میشه؟ تکنیک های مختلف کمکی وجود داره که به شکل مصنوعی خانم حامله میشه که چند تکنیک است که یکی از تکنیک های از او IVF است. در افغانستان بسیار سیستم ابتداییش به نام IUI اجرا میشه که تخمه زن میفهمیم که ما یک دانه تخمه زن پخته میکنه. بله. و او وقتی که از پوش مبرایه توسط معاینات خون، توسط معاینات تلویزیونی ما ببینیم که این تخمه از پوش خود برآمد. معمولا در روز دوم تا 12 عادت ماهوار تخمه از پوش خود مبرایه. وقتی که توسط معاینه خون، توسط معاینه تلویزیونی دیدیم که برآمدی از پوش، بعد از او تخمه شور آماده می باشه که او را اول توسط ماشین مخصوص است که او شسته میشه، مواد اضافی، چسبندگی و مواد که به کار نمیه و دور ساخته میشه و تخمه خالص آقا گرفته میشه و توسط یک کانوله بسیار نازک ظریف در آن رحم انداخته میشه. به هر صورت این تکنیک بسیار ابتدایی است که تخمه مرد داخل آن داخل رحم اعلام میتیم و خودش حرکت میکنه، میره توسط امو آخذه های مخصوصی که داره تخمه که تخمه مرد طرف خود جذب میکنه، امکان داره که القا شه. از این ممکن هست در افغانستان؟ در افغانستان ممکن است، بله. که من هم مریضایش دارم که حمل گرفتن الحمدلله، یکیش 1 ماه پیش یا 2 ماه پیش بود که عملیات شد. نتیجه بخش است یعنی؟ بله. 10% امکان داره که حمل بگیرن توسط از این میتود. خب باز یک میتود ارزان است، میتود است که اونقدر تهاجمی نیست، مریض زیر خطر نمیره و در افغانستان قابل اجراست، توسط دکترای خوب ما قابل اجراست، میشه که اجرا شود. از این کده پیشرفته ترش که از سیستم IVF است که در افغانستان قابل اجرا نیست، در ممالک دیگه همسایه های ما نزدیکتر پاکستان، هندوستان، ایران امکان پذیر است و اکثرا خوارکای ما یا زوجین که اولاد ندارن میرن به طرف بیرون و IVF اجرا میکنن. خب IVF یک کمک است برای زوجایی که نمیتونن طفل به دنیا بیارن. بله بله. IVF in vitro fertilization به نام تیوب بیبیام میگن، یعنی القای داخل بوتل، که در این میتود دکتر به خانم پیچکاری میده یا دواهای مختلف میده که چندین دانه تخمه پخته شود. ببینیم در حالت عادی ما 1 دانه یا 2 دانه تخمه پخته میشه که امکان القای از او است، اما در IVF به خاطر که دکتر میخواد که زیادتر چانس بلند ببره که حمل واقع شود، دوا میده که از هر 2 تخمدان چندین دانه تخمه پخته شود، تخمه بشکفه. پیش از اینکه بکفه آزاد شود، مریض انستزی میتن و توسط گاید اولتراساوند یا راهنمایی اولتراساوند تخمه را از تخمدانا میکشن. فرضاً 8 دانه، 9 دانه، 12 دانه، هر قدر تخمه که پخته شده بود او را میکشن. در بشقابکای چوچه است که مخصوص بشقابکا داره، در این میماننی تخمه کاره. بعد از او تخمه مرده که از قبل آماده شده در جان از یا اعلام میده. این تخمه مرد میآید تخمای زن در مابین همی بشقابکای مخصوص القا میکنه. وقتی که القا شد ایده در یک انکوبیتر مخصوص یا بگویم داشای مخصوص بله مانده میشه که حرارت مناسب داشته باشه. مثل حرارت داخل رحم 37 درجه سانتیگراد بله حرارت می داشته باشه و یک محیط می داشته باشه که اکسیژن از او، کربن دی اکساید از او، فشارش کلش متناسب می باشه. از همون خاطر IVF قیمت است که نمی سامانالاتش قیمت تر است. بعد از اینکه القا میشه در مابین همی ماشینای مخصوص یا انکوبیترها 2 روز بعد الا 5 روز بعد ایره دیگه باز امبریولوژیست اما متخصصش اول گرفته میره که القا شد نشد، زیر میکروسکوپ میبینه، میکروسکوپایی که بسیار کلان نشان میده. اولش میگیره که القا شد، درست القا شده نشده. بعد از او خانم 2 الی 5 روز بعد پس میخواین از اینمی امبریوگکا یا رشایمایی که القا شده از این توسط با کمک میکروسکوپ و با کمک سامانالات بسیار ظریف که از سوزن هم که نازکتر است میگیرن و داخل اون رحم داخل رحم میبرن، البته به راهنمایی اولتراساوند اینا میبرن و میمانن. خب در صورتی که القا میشه خونه 24 ساعت بعد یا 48 ساعت بعد در خون میآید، خون معاینه میکنن که القا صورت خو گرفته بود که چسبید در داخل رحم، غرس شد یا نشد.
24 ساعت بعدش 24 ساعت بعد یا 48 ساعت بعد بر ما در خون نتیجه میدن. بله. امی که حمل واقع میشه اول در خون مثبت میشه، بعد از در ادرار مثبت میشه و بالاخره در معاینه اولتراساوند باز معلوم میشه یا معاینه تلویزیونی که حمل اینه کامیاب شد. به هر صورتش IVF با وجود که همه قدر قیمت آم است، چانس کامیابی از این 30 الی 40% است. در بعضی از مرکزهایی که بسیار کار پیشرفته میکنن و بسیار آدمای با تجربه است، امکان دارد تا 44%، 45%، حتی در بعض مراکز ایران تا 60% هم چانس کامیابیشان است که بسیار سکسس ریتشان یا چانس کامیابیشان بلندتر است. خطرهای القای مصنوعی چی است؟ و اینکه کامیاب گفتین نمیشه. بله، یکی که ریزرو تخمه کم میشه. به عوض از اینکه یک دانه تخمه پخته شود، دکتر برش دوام میده که 4-5 دانه 10 دانه تخمه پخته شود. ریزرو تخمه کم میشه. یک زن در طول حیات فعال جنسی خود 400 الی 500 دانه تخمه می داشته باشه. او اگر آستا یک دانه پخته شود خوب است، یا یک دفعی ما 13-14 دانه تخمه را مشکفانیم و پخته میکنیم. و یا هم امکان داره که چندین دانه تخمه که پخته میشه بکفه، زیادش به کنترل دکتر یک دفعه میکفه و در وجود یک زیای پروتئین ایجاد میشه که این باز خطر کشنده داره. منتها از اثر دواهای IVF که زیاد دوا مریض میگیره، بسیار مریضا میترسن که او مرا سرطان نگیره، سرطان سینه، سرطان عنق رحم یا سرطان داخل رحم و یا دیگه امراض. منتها تحقیقاتی که شده تال کدام عوارض جانبی که سبب سرطان ها شود تال نشان داده نشده. بله، القای مصنوعی میتونه که باعث تولد یک فرزند سالم شود، یعنی که تضمین در تولد فرزند سالم هم وجود داره؟ مسلما اولین طفل که توسط القای مصنوعی یا IVF به دنیا آمده آدم لویس است که تحقیقات بعد از او سر از او آدم بسیار اجرا کردن که باش که آدم نرمال است یا نیست و هیچ کدام مشکل را در اون نیافتن. یک آدم صحتمند که حالا تقریبا 45 سال است، یک شخص نرمال و صحتمند است. ای که طفل سالم تولد شود با چه عوامل ارتباط داره؟ اول خو چقدر وقت از ازدواج از این زوج میشه، دلیل از این که سبب اقامت شده دلیلش چی است؟ سن کلان است، تخمه کم است، رحم خراب است، تیوبا بند است، مشکل در خانم است، مشکل در آقا است. نظر به این فرق میکنه که چقدر کامیاب میشه. نظر به این که خانم چقدر شرایط زندگی خود خوب مراحت کرده. یک خانم است سیگارتیست خدا نخواسته یا شرابی است، او خود سر تخمهش تاثیر می داشته باشه. یک خانم چاق تا خانم لاغر چانس کامیابی IVFش کمتر است. یا یک خانمی که زیاد استرس میکنه، چرت و فکر میکنه، چانس کامیابی از اون کمتر است نظر به اینکه یک خانمی که بسیار خود شاد نگاه میکنه و رژیم غذایی درش رول داره. و امی میتود IVF توسط کدام دکتر با تجربه اجرا میشه، این فرق میکنه. در کدام مرکز شده این فرق میکنه. و نظر به این که کوالیتی تخمش چقدر است. تخمه فرزن از یک دختر 18 ساله تا یک زن 40 ساله بسیار فرق میکنه. تخمه یک دختر 18 ساله بسیار جوان و با کیفیت و بسیار نتیجه خوب آدم از اون میگیره، نظر به این که یک خانم 40-45 ساله است از اون ما نتیجه خوب گرفته نمیتونه. آیا باعث سقط هم میتونه شود القای مصنوعی؟ امکان داره که باعث سقط شود، بر از اینکه امو تخمه که در رحم مانده میشه، رحم فکر میکنه که یک جسم بیگانه در وجود ما آمد و تقلصات شروع میکنه که او را سقط بکنه. اصلا کل حمله بر وجود خانم من حیث یک جسم اجنبی است، مگر پروردگار سیستم اتجور کرده که امو سیستم شناسایی را آرام میکنه. از امو خاطر سیستم دفاعی خانم حامله را میگیم که بسیار پایان است. خانم حامله ضعیف است، مقاومتش پایان است، برای اینکه او را فیزیولوژی خود وجود پروردگار هم جور کرده که سیستم شناساییش پایان شود تا او را نندازه به خود قبول بکنه. بله. و آیا در افغانستان هم یعنی حکم شرعی که در این رابطه باشه وجود داره؟ یعنی میگن، یعنی حرفایی که ما شنیدیم که به لحاظ اسلامی گویا در افغانستان اجازه نیست IVF، آیا همه طور است؟
از نظر اسلام IVF کاملا اجازه است. حتی مسئولین شرعیات سرازی تزیس‌های خود دفاع میکنن، مونوگراف‌های خود دفاع میکنن که سرپیوند اعضا، سرازی که خون به مثلا خانم شوهر خون یکی دیگر تبدیل بکنن، یعنی مثلا خانم مریض است ضرورت داره که خون شوهر خود بگیره یا خون شریک شدن، سرازی کار میکنه. اسلام سرازی کار میکنه که عضو به یکی دیگه پیوند شوه یا نشوه، سرازی که IVF شوه یا نشوه. IVF در شرایط اسلامی زیر قانون اسلامی کاملا حلال است و در ممالک اسلامی امیال میشه. پاکستان اضافه تر از 30 مرکز IVF داره، ایران به صدها مراکز IVF داره، اما افغانستان هم انشالله ما سر از این سخت کار پیش بردیم و انشالله که قانون پاس میشه و IVF اجازه است چون حلال است. تخمه شوهر با تخمه خانم یک جای میشه. اتو نیست که خدا نخواسته تخمه خانم با تخمه یک مرد دیگه القا شود، به خاطر که او خو حرام است و دکترم به خود اجازه نمیده، قانونم اجازه نمیده و اصلا دکتر لایسنسش گرفته میشه، کل زندگیش تباه میشه در صورتی که تخمه خانم با تخمه یک مرد دیگه القا بکنه. چون الحمدلله ما در شرایط اسلامی هستیم، مملکت ما الحمدلله اسلامی است، زیر قاعده و قانون اسلام ما الحمدلله زندگی میکنیم و کار میکنیم. بله. و ممکن هست زوجی که القای مصنوعی میکنن پیش از وقت، یعنی زمان ولادتش برسه؟ زیاد امکان داره. قسمی که قبلا هم گفتم که IVF یک حمل پرخطر است. هر چیز امکان داره، حمل خارج رحمی، سقطا، حمل های چندگانگی، سقطا، ولادت های پیش از وقت. یعنی ممکن است دمای چندم ولادت به این خانم پیش شود؟ ممکن از سقط گرفته که تا به 24 هفته اول ما سقط میگیم، بعد از ولادت میگیم. از سقط گرفته تا ولادت های قبل از وقت در هر وقت امکان داره. دمی گپ خانما که 9 ساعت و 9 ماه و 9 ساعت نوگری، دمی هر وقتش امکان داره که حمل خاتمه پیدا بکنه. بله. در مورد بارداری یا حمل چندگانگی هم گفتین که ممکن است برای خانم‌ها پیش بیاد. در این مورد اگر بله. معلومات قسمی که پیشتر هم گفتم که چندین تخمه را القا میکنن و او را نگاه میکنن در دیش. اینال نظر به ای که رحم چقدر آماده است و سن خانم چقدر است و این نظر به قضاوت دکتر فرق میکنه که ما برمی خانم با اینمی کوالیتی تخمه 1 تا تخمه بانم، 2 تا بانم یا 3 تا بانم. اما در صورتی که اضافه تر از 2 تخمه میمانن یا حمل سه‌گانگی 4گانگی میباشه، اینال یک خطر است که رحم اونقدر جای نداره که 3-4 تا طفل در خود جای بده. از او خاطر یک قانون ازیا است که دوباره یکیش از بین میبرن که در قلب یکیش زار پیچکاری میکنن که او از بین بره، اما 2 تای دیگهش نجات میتن. خب باز این هم موافقت مادر کار داره که از نظر احساسی که اون نمیخواد که طفلش از بین بره، یا از نظر ازی که میگه ما قدر مصرف کردیم حالا نمیخوایم او را از بین ببرم، یا از نظر قانونی که قانون اسلام میگه که حیات باید از بین نبره. نظر به این فرق میکنه. منتها رحم مادر او قدر گنجایش نداره که اضافه تر از 2 جنین در خود جای بده. یک گپ را من قابل یادآور میدانم که از امی طریق من میتونم که به کسایی که IVF میکنن برسانم که کسایی که IVF میکنن در بیرونا، اینا از دکتر خود بپرسن که از پیش من چقدر تخمه گرفتی، ایره نگهداری میکنی، چند تا تخمه من القا شده، تو وقتی که نگاه میکنی از ما چی پیسه میگیری؟ برای که سال به سال اینا باید پیسه روان بکنن از طریق بانک یا از طریق ازی که خودشان میرن که تخمهشان نگهداری میشه. فرضاً یک خانم است 2 تا روشه میشه برش مان، دوگانگی عامله دار شد. بله. اما 8 تا دیگهش مان پیش دکتر. ایناله در مقابل از اینکه 8 تایش نگاه میکنه، دکتر میگه بر من به سال اینقدر پیسه بده که من بر عمر برات نگاه میکنم، هر وقت تو خواستی بله پس بیا اینو من برات میمانم. ایناله خدا خوب سر خدا خلاص بکنن که چند تا تخمه من دوجه است، دکتر به من نگاه میکنه یا نمیکنه. اگر میخواد که خدا نخواسته در مملکت ما خو الحمدلله نیست که ایره بفروشه به دیگه کسی خو نیست الحمدلله. منتها اگر نمیخواد که دیگه حمل بگیره، دکتر میگه که او را بر من از بین ببری و تو باید خط بدی که او از بین نفر و دیگه کس ایره استفاده نکنی. برای اینکه اکثریت هموطنای ما میان بله هیچ نمیفهمن که ما چقدر تخمه دارم و چطور نگهداری بکنم، یا اینی سر خود خوب خلاص بکنن که دکتر خود که خوب خود بفهمونن که عمو تخمایی که استفاده شده دیگهش چی میشه. تشکر. سلامت باشین از اینکه امروز تشریف آوردین. بعد از وقفه برمیگردیم.
سلام دوستان عزیز، برای دیدن ویدیوهای قبلی ما اینجا را کلیک بکنین و برای پیوستن با چینل یوتیوب ما اینجا را کلیک بکنین.